امروز اومدم یه حرکت اصلاحی برای اونایی بگم که دیسک کمر دارن. به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام. چند سال پیش شدم یه محمود درد خیلی شدیدی تو ناحیه کمرش داشت. خیلی دکتر آوردیمش، فیزیوتراپای مختلف یا متخصصین ستون فقرات، حتی بعضیا بهمون گفتن که بریم پیش دکترای مغز و اعصاب که شاید عصب‌های بدنش به مشکل برخورده بود. پیدا نمی‌کردیم دلیلش چیه. حتی دکترای خونگی، درمان‌های خونگی رفتیم، به نتیجه نرسیدیم. متفق القول همشون میگفتن که باید دیسکت رو عمل بکنی. از اونجایی که ما خیلی مخالفیم با عمل جراحی توی بدن، دنبال یه راهی میگشتیم که بدون عمل جراحی خوب بشیم. تا اینکه فهمیدیم عضلات فیله کمر محمود ضعیفه، به خاطر همین کمر درد میگرفت توی کارهای مختلف. خودم هم شاهدش بودم. وقتی کنه تکونی می‌کردیم تو ایام عید، یا مادرم یا حتی شما خودتون عزیزانتون دیدین کار سنگین انجام میدین، کنه تکونی می‌کنی یا پیاده روی طولانی مدت می‌کنی، کمر درد می‌گیرید. دلیل عمده این کمر درد عضلات که ستون فقراتش رو محکم نگه می‌داره ضعیفه. به همین دلیل با فعالیت یکم سنگین‌تر شما به مشکل برمی‌خورید که اگر این عضلات قوی نشه به مرور زمان دیسک کمر یا اینکه جابجایی تو ستون فقراتتون ایجاد میشه که شما به مشکل برمیخورید که خیلی از دکترها هم به راحتی میگن عمل بکنید. این سری حرکات رو بهتون میگم اگر از این ناحیه درد دارید تو کمرتون، این حرکات رو انجام بدید، تمرین داشته باشید، روزی 3 بار 4 بار انجامش بدید و حداقل 3 ماه 4 ماه 5 ماه ادامه بدین به این حرکات. حتما کمر دردتون خوب میشه و عضلات فیلتون قوی و قوی تر میشه. بریم حرکت اول رو با هم ببینیم. به این شکل دراز بکشید، دستتون رو به حالت صلیب کنارتون قرار بدین. این پا میاد بالا، میاد به طرفین قشنگ زمین رو لمس میکنه. چند ثانیه توی این حالت نگه دار و بعد خودتو عوض کن. به این شکل پای بعدی. سعی کن بالا تنت ثابت باشه، فقط پا حرکت کنه. ما میخوایم عضلات فیله کمرمون این ناحیه باید تحریک باشه. نگران نباش، به دیسک کمرت هیچ فشاری وارد نمیکنه جز اینکه فیله‌هاش رو قوی کنه و کمک کنه که اگر دردی هم داری از بین بره دردت. این حرکت رو 30 بار باید تکرار کنی. یعنی این 1، پای بعدی 1، هر 2 پا رو یه شماره میشمارم. حالا این میشه 2 و دوباره پای بعدی 2. به همین شکل تا 30 شماره این حرکت رو بریم. این شد حرکت اوله. حرکت دوم، به همین شکل که خوابیدی روی زمین، کف پاتو رو زمین قرار بده. وقتی که میخوابی دقت کن، این گودی کمر بالا قرار گرفته، درسته؟ سعی کن با شکم کمرتو فشار بدی پایین، نگه داری و رها کن. دوباره متوجه این حرکت میشی اینجا. من دستمو میگیرم بالا که معلوم بشه قشنگ. کاملا باید فشار بدی رو زمین. چند شماره تا 5 تا 10 بشمار و بعد دوباره رها کن. شاید حرکت ساده به نظر بیاد، ولی به طولانی مدت وقتی که تو 3 ماه 4 ماه انجامش میدی و روزی 3 بار 4 بار این کار انجام بدی، هر دفعه که انجامش دادی 30 تا 40 تا تکرارش کنی حرکت رو، به مرور زمان متوجه میشی که عضلات به کمر تقویت شده. به این شکل اینم 30 تا 40 تا انجام بده. این شد پس حرکت دوممون. حرکت سوم، همینجوری دراز کشیدی، پا رو میاری بالا، این پا رو قلاب میکنی روی این، دستتو قلاب میکنی روی این پا و کاملا میکشی تو بدنت. وقتی که میکشی قشنگ این ناحیه کاملا کشیده میشه. متوجه کشش یک رگ میشی تو باسنت و پشت رونت و کمرت. نگران نباش، اصلا هیچ خطری نداره برای دیسکت. و پا رو عوض میکنیم. به
به این شکل حالا اینو قلاب میکنم و اینو میکشم توی بدنم تا جایی که میتونی، تا جایی که درد اذیتت نکنه. کشش دقیقا اینجا و کمر هستش. میکشی نگه میداری و بعد دوباره همین شکل عوض میکنی کارو. این حرکت هم میتونی 30 بار تکرارش بکنی. این که دارم بهت میگم 30 بار در طول روز این 3 تا حرکت رو 3 تا 30 تا بزن هر کدومش رو و بعد از چند وقت متوجه میشی که چقدر تو ناحیه کمرت احساس سبکی و احساس راحتی داری. حرکت 4 به این شکل به حالت حرکت 4 به حالت سجده است. چطوری؟ به این حالت دو زانو میشینیم، دستمون رو میذاریم روی زمین و میکشی بدنت کاملا به سمت جلو و بعد دوباره کف دست روی زمینه و دوباره میاد بالا. این حرکت برای اونایی که کمر درد دارن و نمیتونن فشار زیادی به کمرشون بیارن، این دست کمک میکنه که فشار زیادی کمر نیاد، ولی در این حال کمک میکنه به سلامت ستون فقرات. کلا این 5 تا حرکت که بهتون گفتم علاوه بر این که کمک میکنه به سلامت ستون فقراتتون، این 5 تا مهره آخر رو کاملا تقویت میکنه که بیشتر کمردردها این 5 مهره آخره. با این چند تا حرکت میتونی تقویت کنی عضلات کمرت رو که به این مشکل بر نخوری و کاملا ستون فقرات در سلامتی کاملی باشه. کلا با درد کمر برای همیشه خداحافظی میکنی به شرط اینکه این تمرینات رو انجام بدی و بذاری عضلات فیله کمرت قوی بشه. اگر سوالی داشتین توی کامنت ها ازم بپرسین، با عشق جوابتون رو میدم و خوشحالم که میتونم توی این قاب باهاتون در ارتباط باشم. چیزایی که یاد گرفتم، بلدم و تو زندگی کمکم کرده باهاتون به اشتراک بذارم. دوستتون دارم و به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا نگهدار.